عزیز سلام، به دهمین قسمت از فصل کانادایی خوش اومدین. من سیاوش شکریان هستم و از اینکه میزبان توجه شمام خیلی خوشحالم. تصمیم گرفتم این قسمت رو اختصاص بدم به موضوع انتخاب وکیل، به خاطر اینکه خیلی همونجوری که میدونین موضوع مهمیه، مخصوصا در حوزه مهاجرت و به صورت کلی در حوزه‌های شخصی و انفرادی مثل خانواده، مثل مهاجرت، مثل ارث و استیت پلنینگ و کلا در حوزه‌هایی که تفاوت سطح دانش و آگاهی راجع به اون موضوعی که موکل میخواد بره راجبش وکیل بگیره با وکیل خیلی زیاده. همیشه این امکان وجود داره که این اختلاف سطح آگاهی باعث بشه که محیط رو آماده بکنه برای سوء استفاده و مخصوصا در بازار مهاجرت که متاسفانه تا دلتون بخواد در بازار سوء استفاده زیاده، به نظر رسید که حتما این اپیزود میتونه کارگشا باشه برای دوستانی که الان در بازار دنبال نماینده یا وکیلی هستن که کارهای مهاجرتیشون رو براشون انجام بده. به صورت کلی نکاتی رو که من تو این قسمت میگم شما میتونین راجع به استخدام هر متخصصی به کار بگیرین و اولین نکته همونجوری هم که الان در مقدمه خدمتتون عرض کردم، اولین نکته اون آگاهیه. پس قبل از اینکه قدم بردارین وارد بازاری بشین، حالا چه در حوزه مهاجرت چه در حوزه حقوق خانواده است، مثلا میخواین خدای نکرده در آستانه طلاق هستین، دنبال حضانت بچه‌ها هستین، قبل از اینکه اصلا وارد این بازار بشین که یک متخصص استخدام کنین، تا جایی که میتونین خودتون رو ادوکییت کنین، از اینترنت استفاده کنین، از مراجع رسمی استفاده کنین، از رفرنس های درست استفاده کنین و تا جایی که میتونین خودتون رو ادوکییت بکنین که اون اختلاف آگاهی باعث نشه که به ضرر شما بازی بکنه و مثلا در اون جلسه‌ای که با اون وکیل احتمالی نشستین هر چیزی که اون میگه شما قبول بکنین و بعداً وارد قرارداد بشین و اتفاقات جبران ناپذیری بیفته. پس اولین چیز اینه که تا جایی که میتونین راجع به اون موضوعی که بهش به وکیل احتیاج دارین آگاهی خودتون رو بالا ببرین. پوینت این نیست که خودتون رو وکیل بکنین، پوینت اینه که انقدر آگاهی خودتون رو زیاد بکنین که بتونین سوالهای خوب و سوالهای معنیداری راجع به پرونده یا موضوعی که بهش به وکیل احتیاج دارین از اون وکیل احتمالی حتما سوال بپرسین. خب برای انتخاب وکیل دو تا چیز کلا خیلی مهمه، یکی تخصص، یکی تعهد و این شاید همین دوتا مهمترین چیزهاییه که اگر شما بهش دقت بکنین مسائل دیگر رو تا حد بسیار خوبی پوشش میده. زیر تخصص، خب تخصص چیه؟ تخصص اینه که آیا من اون کاری رو که ادعا میکنم بلدم یا نه. زیر تخصص اولین موضوعی که مطرح میشه بحث صلاحیته که صلاحیت رو معمولا خب ارگان‌ها یا سازمان‌هایی مثل کانون وکلا یا انجمن‌هایی که مواظبن که اون آدم‌هایی که اسم حرفه‌ای رو خودشون میذارن اولا چجوری اون صلاحیت کسب میکنن و مواظبن که اگر این صلاحیت رو دارن به خاطر اعتماد عمومی و به خاطر اینکه اگر من میگم یه نفر دکتر میرم پس بتونم یه اعتمادی بهش بکنم، اون رگولیتور یا اون بادی که مواظب رفتار اون حرفه‌ای است اونجا هست که حداقل این چی میگن پابلیک تراست رو نگه داره در کاری که این آدم‌های حرفه‌ای مثل وکیل یا دکتر میکنن. پس صلاحیت یه چیز خیلی مهمیه که حتما اطمینان حاصل بکنید از صلاحیت کسی که ادعا میکنه میتونه به شما در حوزه مهاجرتی کمک کنه. که توی حوزه مهاجرتی صلاحیت قابل قبول یعنی تنها کسانی که میتوانند در قبال دریافت هزینه به شما کمک حرفه‌ای در زمینه مهاجرت به کانادا ارائه کنن سه دستن. یکی وکلای عضو کانون وکلای استان خودشونن، یکی RCIC ها یا Regulated Canadian Immigration Consultant هایی که عضو کالج Immigration Consultant ها هستند و فقط در استان اونتاریو پارالیگال ها. چرا؟ چون فقط در استان اونتاریوه که پارالیگال ها رگولیت میشن و میتونن عضو کانون وکلای استان اونتاریو با لایسنس پارالیگال بشن. پس این سه دسته است که شما میتونین ازشون، یعنی قانون به شما اجازه میده که به اینها هزینه‌ای پرداخت بکنین که اینها در راه مهاجرت به شما کمک بکنن. تفاوتاشون چیه؟ شما برای اینکه وکیل بشی، اگر در کانادا بخوای وکیل بشی حتما باید یه لیسانس داشته باشی. بعد از اینکه اون لیسانس رو با موفقیت تموم میکنی باید کنکوری بهش بدی که بهش میگیم LSAT یا Law School Admission Test که اون کنکور رو میدی. بر اساس نمره‌ای که توی اون کنکور میگیری میتونی مدرسه‌های حقوق رو انتخاب بکنی که هر چقدر نمرت توی اون کنکور بالاتر باشه مدرسه بهتری میتونی بری. وقتی LSAT تموم میشه وارد پروگرام JD یا جوریس دکتر میشی که این یه پروگرام 3 ساله است که اگر این رو با موفقیت تموم بکنی حتما باید 10 ماه کارآموزی ببینی و بعد از 10 ماه کارآموزی باید 2 تا امتحان بار بدی که هر کدومش 7 ساعته و اگر این امتحان‌ها رو با موفقیت تموم بکنی اجازه داری و اون صلاحیت رو از کانون وکلا کسب می‌کنی که بری به عنوان وکیل کارت رو انجام بدی. برای مشاورین مهاجرت خب قبل از نوامبر 2019 داستان چیز دیگه بود. شما فقط یه دیپلم مدرسه احتیاج داشتی، یه دیپلم دبیرستان احتیاج داشتی و میتونستی بری. پروگرام‌های مختلفی بود که از 4 ماه بود تا 1 سال تا
1 سال و نیم اون پروگرام‌ها رو طی می‌کردی، لایسنس رو می‌گرفتی، یک امتحانی میدادی و عضو اون کانون RCIC ها میشدی. ولی از سال 2019 متاسفانه به خاطر تمام فسادهایی که اتفاق افتاد و به خاطر این شلگیری هایی که انجمن رگولیتور RCIC ها داشت، قانون عوض شد و این انجمن الان تبدیل به یک کالج جدید شده که در این کالج جدید یکم ریکوایرمنت ها رو برای اینکه شما بتونی یه مشاور مهاجرتی بشی ارتقا دادن. مثلا حتما باید لیسانس داشته باشی، اوریجت B باشه، language requirement داره، حتما باید رفرنس داشته باشی و بعد امتحان رو میدی و اگر امتحان موفق بشی میتونی عضو کالج بشی و وقتی عضو کالج شدی میتونی ادعا بکنی که من یه مشاور مهاجرتی هستم که میتونم این سرویس ها رو ارائه بدم. برای پارالیگال شدن هم همینه، شما یه دبیرستان، یه مدرک دبیرستان میخوای، بعد میری کورس پارالیگال رو میخونی، کورس پارالیگال رو که خوندی باید بری توی کانون وکلا امتحان پارالیگال ها رو بدی. اگر امتحان پارالیگال ها رو دادی و قبول شدی داری اون صلاحیت میشی و میتونی به عنوان یک پارالیگال کار بکنی. تفاوت خیلی مهمی، حالا کنار اینکه چجوری یه نفر وکیل میشه، چجوری یه نفر مشاور یا پارالیگال میشه، تفاوت مهم عملیاتی که داره اینه که تنها وکلا هستن که میتونن موکلشون رو در دادگاه‌های فدرال رپرزنت بکنن. پس در نتیجه این یه تفاوت خیلی خیلی بزرگه و کنار اینکه آف کورس اون مسیری رو که طی میکنن برای رسیدن به اون صلاحیت هم برای وکلا بسیار سخته و برای مشاوران و پارالیگال ها آسون تره. حالا من به شما نشون میدم توی این لینکی که اینجا دارم که فرض کنید اگر میخواین از صلاحیت داشتن یک نفر اطمینان حاصل کنین کجا باید برین و چک بکنین. این وبسایتی که اینجا میبینین وبسایت لا سوسایتی آف اونتاریو هست، مال اونتاریو. هر پروینس دیگری، هر استان دیگری یه وبسایت مشابه خودش رو داره که شما میتونین به اون مراجعه بکنین و اسم اون کسی رو که میخواین حتما اینجا سرچ بکنین. اینجا همونجوری که میبینین نوشته که I'm looking for lawyer یا paralegal. همونجوری که گفتم اونتاریو تنها استانیه که توی کانادا پارالیگال ها رو رگولیت میکنه. پس اینجا ما میتونیم حالا بوت رو بذاریم. برای مثال من اسم خودم رو میزنم که اگر بزنم سیاوش شکریان و فایند رو بزنم میبینیم که توی صفحه بعدی اسم اون وکیل مورد نظر رو نشون میده. شما میتونین روش کلیک بکنین. پروفایلش اینجا هست. چیزی که راجع به پروفایلش خیلی مهمه، خب اینجا که اسمشه، شماره لا سوسایتیشه، لایسنسش خیلی مهمه که لایسنس ها تیپ های مختلف داره. مثلا برای من لویر هست L1، اگه پارالیگال باشه میشه P1. من چون ریال استیت پرکتیس نمی کنم اینشورنس ریال استیت ندارم، استاتوس من پرایوت پرکتیسه. و چیزی که خیلی مهمه و من میخوام حتما توجه شما رو بهش جلب بکنم current practice restrictions و current regulatory proceedings هست. current regulatory proceeding و current practice registration در قانون وکلا به شما میگه که اگر یک وکیلی قانون وکلا داره تحقیق راجبش میکنه یا به خاطر اینکه قوانین قانون وکلا رو زیر پا گذاشته مورد مؤاخذه قرار گرفته، شما این رو اینجا میتونین ببینین. مثلا برای مثال اگر من یه اسم دیگری رو اینجا سرچ کنم که به شما نشون بدم که این چجوری اون اتفاق اینجا میفته، مثلا این وکیل وقتی من میام و روی اسمش که کلیک میکنم ما اینجا میبینیم که نوشته current practice restriction. فعلا پرکتیس ایشون restrictionی نداره ولی گفته regulatory proceeding. آیا اتفاقی داره برای زیر قوانین قانون وکلا براش میفته که اینجا یه لینکی داره که شما میتونین این رو حتما ببینین. اگه من اسکرول داون بکنم اینجا شما میتونین قشنگ regulatory history رو باز بکنین. مثلا conduct proceeding مارچ 18 2021 رو ببینین، کاملا میتونین بخونین که چه اتفاقی در هیستوری این وکیل افتاده. مثلا اینجا نوشته که ایشون دوچار پروفشنال میسکانداکت شده، کار حرفه‌ای غلط انجام داده و این خیلی مهمه که حتما این رو چک بکنین قبل از اینکه بخواید به کسی اپروچ بکنین که بک‌گراندش، خیال خودتون رو راجع به بک‌گراندش راحت کرده باشین. پس این شد وبسایتی که برای وکلا استفاده میکنین. اگر مشاور مهاجرتی رو میخواین بهش مراجعه بکنین، این وبسایت جدیدشونه CICC که همین این کالج جدیدیه که از اواخر 2021 را افتاده. از اواخر 2021 اگه زودتر گفتم 2019 عذرخواهی میکنم، از اواخر نوامبر 2021 کالج الان شده کالج رسمی که شما میایین اینجا همون جوری که مثل قانون وکلا تقریبا اینجا میتونین last name first name رو سرچ بکنین و اینجا استاتوس خیلی مهمه. حالا من الان اسمی به نظرم نمیرسه ولی اینجا توی استاتوس من مثلا میتونم بنویسم disciplinary suspension، یعنی کسایی که به خاطر مسائل همین
رد کردن قانون‌ها و اتیک‌های اونجا دچار ریستریکشن و محدودیت پرکتیس شدن، اینجا اسمشون میاد. تفاوتی که CIC داره با قانون وکلا اینه که شما متاسفانه اینجا نمیتونین هیستوری پروسیدینگ هایی که برای این مشاور اتفاق افتاده رو با جزئیات بخونین، ولی راجع به استاتوسش همیشه دقت بکنین که استاتوسش اکتیو و خالی از هر گونه دیسیپلینری اکشن، یعنی هر گونه انضباطی، هر گونه برخورد انضباطی باشه. خب پس تخصص یه چیزی که راجبش مهم بود، صلاحیت آسون ترین چیزی که شما میتونین چک بکنین. یه نفر ادعا میکنه من وکیلم، میرین توی قانون وکلا سرچ میکنین، مطمئن میشین، خیالتون راحت میشه، پس این میشه صلاحیت. ولی صلاحیت خالی اصلا کافی نیست. چیز دیگه‌ای که خیلی مهمه، تحصیلات رو حتما باید چک بکنین. تحصیلات رو چک بکنین که طرف کجا درس خونده. هر چقدر دانشگاه بهتر، هر چقدر دانشگاه سخت‌تر، احتمال این که اون کسی که اون برنامه رو با موفقیت تموم کرده آدم حرفه‌ای تری باشه خیلی بیشتره. باز صلاحیت و تحصیلات به تنهایی اصلا کافی نیست. تجربه خیلی مهمه. اون طرفی که داره ادعا میکنه من این کارو بلدم چقدر تجربه داره، کجا کار کرده، رزومش رو حتما ببینین، تو سوشال میدیا دنبال بکنین، گوگل اسم طرف رو سرچ بکنین، مطمئن بشین که موکلای قبلی اگر ریویوهایی هست یا یه دو دیلیجنس کامل راجع به آدمی که میخواین باش قرارداد ببندین حتما انجام بدین. پس صلاحیت، تحصیلات، تجربه، اینها میشه چیزهایی که اینا میشه المانهایی که زیر تخصص خیلی مهمه. حالا من خیالم از تخصصی یه نفر راحت شد. بعد از اینکه خیالم از تخصصی یه نفر راحت شد، حتما باید تعهدش رو بسنجم. اما تعهد یعنی چی؟ تعهد یعنی من چقدر وظیفه شناسم، یعنی اون کسی، این آدم حرفه‌ای چقدر وظیفه شناسه، چقدر شما براش به عنوان یک آدم مطرحین، زندگی شما چقدر براش مهمه، یا فقط شما رو یه قرارداد میبینه، یه فایل نامبر میبینه و یه پولی که میخواد از شما بگیره. این تعهد یه چیزی نیست که به این راحتی شما بتونین راجبش تصمیم بگیرین. پس خیلی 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 مهمه که در انتخاب وکیل یه شورت لیست برای خودتون درست کنین. حداقل 5 نفر رو ببینین و اینترویو کنین که توی اون 5 نفری که میبینین بتونین، اولا که از تخصصا همه خیالتون راحته، یعنی کسی که تخصص نداره اصلا سراغش هم نرین. پس اگر از تخصص خیالتون راحت شد و حالا در استیجی هستین که میخواین تعهد رو تست بکنین، تو تعهد خیلی مهمه که برخورد اون آدم با شما چجوریه. خودش رو میتونین ببینین یا دارین مسئولین فروشش رو دارین میبینین، چجوری با شما برخورد میکنه، سوالای شما رو چجوری جواب میده، چقدر احساس میکنین این آدمی هست که میتونین بهش اعتماد بکنین. و اون اعتماد از کجا میاد؟ از تعهدی که اون آدم به شما فرای یک قراردادی که با شما امضا میکنه داره. و این بسیار کار پیچیده، یه کار اصلا آسونی نیست. پس در نتیجه باید خیلی صبر داشته باشین، خیلی باید حوصله داشته باشین، آدمای زیادی رو ببینین و مطمئن باشین که از سوال پرسیدن اصلا نمیترسین و بسیار بسیار سوالهای هم زیاد بپرسین، هم سوالهای سختی بپرسین. خیلی‌ها هستن که خب در اولین جلسه پولی و هزینه‌ای برای شما از مشاوره نمیگیرن. خیلی هم هستن که به خاطر وقت شلوغی که دارن حتما یه هزینه‌ای رو برای مشاوره از شما میگیرن. به خاطر اینه که حتما خیلی خوبه که این هزینه‌ها رو پرداخت کنین، ولی با انتظاری اونجا برین که آخر اون جلسه بتونین یه ارزیابی راجع به این شخصیت داشته باشین. آیا این کسی هست که من بتوانم برای زندگی آینده‌ام بهش اعتماد بکنم یا نه؟ خب چیزی که خیلی در این بازار به صورت کلی مهمه اینه که تا دلتون بخواد تبلیغات گمراه کننده هست، تا دلتون بخواد دروغ هست، تا دلتون بخواد کلاهبرداری هست. و متاسفانه حتی یک قانونی مثل قانون وکلای استان اونتاریو توان این که با تمام این تبلیغات گمراه کننده به جنگ و جلوی اینها رو بگیره به صورت عملیاتی نداره. به خاطر همین من برای مثال شما رو میبرم به 2 تا مقاله. اول یه دونش راجع به مشاورین مهاجرتی که چند وقت پیش سر صدای بسیار بسیار زیادی کرد. این مقاله گلوبال نیوز که اصلا تیترش اینه Arrest of Immigration Consultant Sparks Questions About Why Regulator Didn't Act Sooner. میگه این مشاور مهاجرتی به صورت خاص رو تو سال 2020 دستگیر کردن، با دستبند بردن و برای همه سوال بود. و یکی از دلایلی که کالج اصلا عوض شد و الان کالج آپگرید کرده داستان‌هایی مثل این بود که چرا این رگولیتور، یعنی کالج قبلی، اصلا کاری راجع به این دوستمون انجام نداده بود. ایشون $900,000 تو سال 2016 پول موکلاشو میخوره. بعد 10 تا کامپلینت بر علیهش شکل گرفته بوده. IRB یعنی Immigration and Refugee Board بهش گفته شما اجازه نداری اینجا وارد چی. لایسنس پرالیگالش رو از دست داده بوده، ولی همچنان ICCRC لایسنس ایشون رو ازش نگرفته بوده. با وجودی که این همه کامپلینت بر علیهش بوده، ایشون هنوز راه میرفته، ادعا میکرده که من لایسنسم هست، لایسنسش اکتیوه و واقعا هم درست میگفته. پس این یه مشکل اصلی بود که این رگولیتور داشت و به خاطر همین هم هست که الان با لابی که ما وکلا انجام دادیم این کالج الان چند لول قرار به امید خدا آپگرید بکنه که اتفاقات اینجوری دیگه برای مردم نیفته. یه داستان خیلی جالب دیگه ای داره. این آقا خیلی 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 کارهای عجیب و غریبی کرده، ولی یه داستانش اینجا که منم هایلایت کردم اینه که این اتلیست
one case توی یه پروندهش و اینا چیزایی که ثابت شده ادوایسی به یه نفر داده که باعث شده که اصلا از کانادا دیپورتش بکنن. و واقعا برای اینکه از آدم‌های اینجوری دور بمونین خیلی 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 مهمه که قبل از اینکه وارد اون قرارداد بشین حتما بهترین تحقیقتون و دو دیلیجنستون رو انجام بدین. این فقط خاص مشاورین مهاجرت نیست، چون شما رو میبرم به یه مقاله دیگه که این در تورنتو استار چاپ شده. این خیلی مقاله جدیدتریه، مال اکتبر 4 2021 که داره میگه Professional Misconduct Cases Expose Ontario's Lawyers Unease Over Misleading Advertising. داره میگه این کارهای حرفه‌ای غلط راجع به تبلیغات گمراه کننده یه موضوع خیلی مهمی شده و موضوع خیلی ناراحت کننده ای شده. چند تا کیس خیلی شاخص اینجا داره که داره مقایسه میکنه کانادا رو با اون اتفاقی که تو بازار آمریکا میفته. وکیلا رو همه جا تبلیغ میکنه، مثل سلبریتی‌ها دارن تبلیغ میکنن و واقعا کار حرفه‌ای رو دارن به عنوان یک محصول معرفی میکنن و به شما میفروشن. یکی از قصه هایی که اینجا هست و خیلی جالبه، یکی از این وکیلا که $42,000 فقط کانون وکلا جریمه‌اش کرده، تمام تستمونیال ها و ریویو هایی که روی وبسایتش بوده دروغ بوده. تمام لوکیشن هایی که گفته من اینجا آفیس دارم، اونجا آفیس دارم، اینجا آفیس دارم، همه اینها دروغ بوده و به بهانه اینها موکلا رو قلاب میکرده میومده و سرویسی که باید بهشون نمیداده و پول زیادی ازشون میگرفته، ولی آخرش لایسنسش ازش نگرفتن، $42,000 جریمه‌اش کردن و ایشون همچنان داره همون کارها رو فقط با یکم شکل و شمایل بهتر داره انجام میده. یک کیس شاخص دیگه که اصلا باعث شد کل قانون ریفرال فی کانون وکلا عوض بشه، کیس فرم پرسونال اینجوری دایموند اند دایموند که اینا ادعا میکردن که ما چند صد تا وکیل داریم، یک وکیل رو تبلیغ میکردن، ولی وقتی موکل بهشون مراجعه میکرد خود این وکیل نبود که کار اینها رو انجام میداد و ریفرش میکرد به وکلای دیگه. 50% کار رو فقط به خاطر تبلیغاتی که میکرد گرفته بود که توی یه سال فقط تبلیغاتی که روی اتوبوسای شهر انجام داده بود $5 میلیون بود که اینها رفتن کانون وکلا خیلی باشون برخورد جدی کرد، ولی at the end of the day فقط یه جریمه نقدی شدن و همچنان دارن کارشون رو انجام میدن. پس در نتیجه خیلی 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 مهمه که فرای تخصص اون تعهده یک موضوعش همینجاست که من تعهدم رو دارم در قالب تبلیغ‌های بزرگ تلویزیونی به شما نشون میدم یا در قالب اون احترامی که به شما و اون وظیفه شناسی که به شما در اون جلسه‌ای که با شما دارم و یا در اون دوره حرفه‌ای که با شما به عنوان وکیل و موکل دارم به شما نشون میدم. پس این خیلی مهمه که حواستون رو راجع به این چیزا جمع بکنین، چون ریویوهای قلابی بسیاره، تستمونیال‌های قلابی خیلی زیاده. متاسفانه خیلی پیش ما میان. آخرین بار چند روز پیش و خود این موکل به ما گفت که یعنی احساس بدی کرده بود راجع به انتخاب اشتباهی که کرده بود و ما هیچ وقت نمیپرسیم، چون واقعا مثل نمک پاشیدن رو زخم موکلی نمونه. ولی خود ایشون که به ما گفت و خیلی جالب بود که گفت من ایشون رو انتخاب کردم به خاطر اینکه کار یکی از دوستای من رو انجام داده و دوست من خیلی اصرار میکرد که من حتما با ایشون قرارداد ببندم، که منم اشاره کردم گفتم متاسفانه این اتفاق خیلی زیاد میفته در صورتی که قانون به وکلا اجازه نمیده که ریفرال فی، یعنی مثلا فایندرز فی یا ریفرال فی به کسی به غیر از یک وکیل بدن، اون هم در شرایطی که موکل میدونه و براش شفاف شده که یک وکیلی داره شما رو به یک وکیل دیگری میفرسته به خاطر هزینه دریافت کنه، این فقط آزاده. من نمیتونم به عنوان یک وکیل از یک غیر وکیل بهش ریفرال فی بدم به خاطر اینکه به من موکل بده، ولی این اتفاق خیلی میفته. به خاطر این است که شما خیلی رو میبینید این که یک نفر میگه کار من انجام داده خیالت راحت، این خوبه، حتما برید اون رو یکی از اون 5 نفری که میخواین مصاحبه کنین یکیشون اون باشه، ولی چشمتون رو نبندین، همچنان چشمتون رو باز کنین، ذهنتون رو باز نگه دارین، سوالهای کلیدی و اساسی بپرسین تا مطمئن بشین که میتونین به اون فرد اعتماد بکنین. پس این دروغ و تزویر خیلی زیاده. یه چیز دیگه هم که برای من شخصی اتفاق افتاد، یه ایمیلی برای ما میاد که اینجا شما دارین میبینین جایزه رو رسما دارن به شما میفروشن. یعنی یه جایزه‌ای که اصلا من وقتی نگاش کردم خودم خیلی تعجب کردم، چون این تایتلی که اینجا نوشته Black Friday Sale. ما معمولا تو Black Friday اینجوری میشناسیم که تلویزیون رو با تخفیف بخریم، موبایل رو با تخفیف بخریم، ولی جایزه‌ای رو که داره میگه بیا این جایزه رو بگیر، اسمش هست Lawyers of Distinction Award، که حتی اسم منم اینجا اگه میبینین روش گذاشته که خیلی این تبلیغ منو مجاب بکنه که پول بدم، و همینجوری که اینجا داریم میبینین واقعا با پول دارم به شما جایزه میدم، با پول دارم به شما گوگل ریویو میدم. پس خیلی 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 مهمه که به تبلیغات توجه کنین، از روی تبلیغات آدما رو ببینین، آدما رو پیدا بکنین، از روی تبلیغات به قول این ضرب المثل روسی میگه trust but verify، اعتماد بکن ولی راستی آزمایی هم بکن. و حتما بازم تاکید میکنم
اکتفا نکنین به یک سری اطلاعات سطحی. این اطلاعات رو جمع کنین، شورت لیستتون رو درست کنین، روی اون شورت لیست آدمای زیادی رو ببینین، هر چقدر بیشتر واقعا بهتر، چون قدرت انتخابتون بیشتر میشه و میتونین انتخاب بهتری بکنین. دانشتون و آگاهیتون رو بالا ببرین. تخصص و تعهد خیلی مهمه. مواظب تبلیغات گمراه کننده باشین. من همینجا نقطه قسمت دهم رو میذارم. امیدوارم که توصیه‌ای که بهتون کردم مفید باشه و مورد استفادهتون قرار بگیره. تا قسمت بعدی، خدا نگهدارتون.